به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل سوم، بخش 3. همانطور که در آغاز این بخش گفتم، مهمترین نکته دانستن تفاوت میان دارایی و بدهی است. وقتی این تفاوت را متوجه شدید، سعی کنید فقط دارایی‌های مولد بخرید. بهترین راه برای اقدام به ثروتمند شدن همین کار است. همین کار را انجام بدهید و خواهید دید که ارزش ستون دارایی‌هایتان بالاتر خواهد رفت. تمرکزتان را روی پایین آوردن بدهی‌ها و هزینه‌هایتان بگذارید. بدین ترتیب پول بیشتری به ستون داراییتان سرازیر می شود. به زودی شاهد خواهید بود که پایه دارایی‌هایتان آنقدر محکم می شود که می توانید دست به انجام سرمایه گذاری‌های ریسک پذیر بزنید. این دسته از سرمایه گذاری‌ها به شکلی هستند که ممکن است 100% بازگشت نامحدود سرمایه داشته باشید. به زودی شاهد خواهید بود که سرمایه گذاری هایی که با $5,000 انجام داده اید $1,000,000 یا بیشتر برایتان به ارمغان می آورد. اینها همان سرمایه گذاری هایی هستند که افراد طبقه متوسط آنها را بسیار خطرناک به شمار می آورند. اما سرمایه گذاری خطرناک نیست، بلکه فقدان هوش مالی، پایه که نشأت گرفته از سواد مالی است، باعث می شود که فرد همچنین تصویری داشته باشد. اگر شما هم همان کاری را بکنید که دیگران انجام می دهند، تصویر زیر را به دست می آورید. یعنی درآمد کار برای کارفرما، مخارج هزینه ها کار برای دولت، بدهی کار برای بانک و دارایی. به عنوان کارمندی که صاحب خانه است، کاری که انجام می دهید کلاً در یکی از دسته‌بندی های زیر قابل گنجاندن است. 1. شما برای شخص دیگر یا یک کارفرما کار می کنید. بیشتر افرادی که به ازای دریافت حقوق ماهیانه کار می کنند، در واقع کارفرما یا سهامدار را ثروتمند می کنند. تلاش هایی که کارمندان می کنند و موفقیت هایشان موفقیت و رفاه بازنشستگی کارمندانشان را تأمین می کند. 2. ما برای دولت کار می کنیم. دولت حتی قبل از اینکه چک حقوقیتان به دستتان برسد، سهم خودش را از آن بر می دارد. اگر سخت‌تر کار کنید، صرفاً میزان مالیاتی را که دولت از شما می گیرد افزایش می دهید. بیشتر افراد از ژانویه تا می را صرفاً برای دولت کار می کنند. 5 ماه. 3. شما کارمند بانک هستید. پس از پرداخت مالیات ها غالباً هزینه عمده دیگری که دارید تسویه وام رهن خانه تان و بدهی کارت اعتباریتان است. اشکال سخت‌تر کار کردن این است که شما در هر کدام از این 3 سطح که کار کنید، با سخت‌تر کار کردن سهم بیشتری از حاصل تلاش‌هایتان را باید به دولت، بانک یا کارفرما پرداخت کنید. بایستی راهی را پیدا کنید که در ازای کار که انجام می دهید، ابتدا مستقیما به خودتان و خانوادهتان نفع برسانید. وقتی تصمیم گرفتید که تمام حواستان را به بیزینس شخصیتان اختصاص بدهید، اهدافتان را چگونه باید تنظیم کنید؟ به نظر خیلی ها آنها باید به فعالیت در حرفه خودشان ادامه بدهند و به امید حقوق خودشان باشند تا بتوانند هزینه خرید فلان دارایی را بدهند. به موازات بالا رفتن دارایی چگونه می توانید مقدار موفقیتشان را اندازه بگیرید؟ چه موقع می توان فهمید که شخصی ثروتمند شده است و ثروت دارد؟ من علاوه بر تعاریفی که برای دارایی و بدهی گفتم، برای ثروت هم تعریف مخصوص به خودم را دارم. در واقع من این تعریف را از شخصی به نام بایکمنستر فولر قرض گرفتم. بعضی ها می گویند وی یک شارلاتان بوده است، بعضی ها هم وی را نابغه معاصر می دانند. وی چندین سال پیش باعث
بحث و جنجال زیادی در محافل معماری شد، زیرا در سال 1961 تقاضای ثبت اختراع برای طرح گنبدی متشکل از سطوح هندسی کرد. در فرم تقاضانامه اش وی در مورد ثروت هم اظهار نظرهایی مطرح کرده بود که در نگاه اول بسیار گیج کننده به نظر می رسید، اما پس از خواندن بیشتر مطلب معنای آن تازه معلوم می شد. ثروت به معنای توانایی فرد در گذراندن تعداد هرچه بیشتری از روزهای آینده اش است. به بیان دیگر، اگر شما همین امروز دست از کار بکشید، تا چند روز دیگر می توانید هزینه‌های زندگیتان را پرداخت کنید. برخلاف ارزش خالص، یعنی همون تفاوتی که میان دارایی و بدهی فرد هست و غالباً شامل سرمایه فرد منهای خرده‌ریزهای گران قیمت و چیزهایی می شود که فرد آنها را دارای ارزش می داند. تعریفی که فولر از ثروت ارائه داده است امکان تعیین کردن معیار دقیقی را برای سنجش میزان ثروت برای ما فراهم می کند. در حال حاضر من دقیقاً می توانم به اندازه‌گیری و سنجش جایگاه خودم از نظر میزان دستیابیم به هدفم که استقلال مالی بوده است بپردازم، اگرچه غالباً ارزش خالص شامل دارایی‌های غیر مولد از نظر نقدی مانند چیزهایی که از قبل خریداری کرده اید و اکنون در گاراژ خانه‌تان خاک می‌خورند هم می‌شود. اما ثروت سنجش میزان پولی است که از پولتان به وجود آمده است. بنابراین موضوع اصلی که اندازه‌گیری می‌شود توانایی گذراندن مالی فرد است. ثروت سنجش میزان گردش سرمایه است که از ستون دارایی فرد به وجود می آید و آن را ستون هزینه‌های فرد مقایسه می کند. اجازه بدهید مثالی بزنیم. فرض کنیم گردش سرمایه ستون دارایی‌های من ماهیانه $1000 است و در مقابل ماهیانه $2000 هزینه‌هایم می شود. در این نمونه ثروت کجاست؟ بیایید برگردیم به تعریف باک-فولر از ثروت. با استفاده از تعریف وی من چند روز دیگر می توانم بدون کار کردن از پس مخارجم بر بیایم. بیایید مبنای مثالمان را روی ماهی 30 روز بگذاریم. طبق مثال من گردش سرمایه من برای نصف این ماه کافی است. هر وقت ماهی $2000 از ستون دارایی هایم درآمد داشته باشم، آن وقت ثروتمند محسوب می شوم. پس فعلا هنوز ثروتمند نیستم، اما پول دارم. در حال حاضر درآمدی که از ستون دارایی هایم به دست می آورم آنقدر هست که به طور کامل هزینه هایم را تأمین کند. اگر بخواهم هزینه هایم را بالا ببرم، ابتدا باید گردش سرمایه ام را که از دارایی هایم به دست می آورم بالا ببرم تا خودم را در همین سطح از رفاه نگه دارم. در نظر داشته باشید که فقط در این صورت است که من دیگر وابستگی به حقوقم نخواهم داشت. در این صورت من تمام تلاشم را کردم و توانستم ستون دارایی برای خودم دست و پا کنم که مرا از نظر مالی مستقل کرده است. اگر همین امروز دست از کار بکشم می توانم با استفاده از گردش سرمایه ستون دارایی هایم هزینه های ماهیانه ام را پرداخت کنم. هدف بعدی من این است که گردش سرمایه اضافی را که از دارایی هایم به دست آمده است در همین ستون مجددا سرمایه گذاری کنم. هرچه پول بیشتری به داخل ستون دارایی های من برود، ارزش ستون مزبور بیشتر خواهد شد. هرچه ارزش دارایی ها بیشتر شود، گردش سرمایه من هم به موازات آن بیشتر می شود. تا زمانی که من هزینه هایم را پایین تر از گردش سرمایه‌ای که از دارایی هایم حاصل می شود نگه دارم، ثروتمند می شوم و درآمد بیشتر و بیشتری از سایر منافع به غیر از شغل خودم در می آورم. همینطور که روند سرمایه گذاری مجددا ادامه پیدا می کند، من مدام ثروتمندتر می شوم. تعریف واقعی آدم ثروتمند بسته به نظر خود شخص است. برای پولدار شدن حد و مرزی نیست. این نکته ساده را یادتان باشد. ثروتمند کسی است که دارایی بخرد.
فقرا صرفاً برای خودشان خرج می‌تراشند. افراد متوسط هم کسانی هستند که بدهی می‌خرند و فکر می‌کنند دارایی است. حالا چطور باید کار را شروع کنید؟ جواب چیست؟ در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.